سلطان قلبم. یه حالی دارم که نپرسین. خیلی خسته شدم، خوابم میاد، شکمم هم قورقور میکنه. راستی هم براقا غذا چی داریم؟ از اون غذاهایی که شاهزاده خیلی دوست داره. آره. بله، یه خوراک بره که بوش تو کل قصر پیچیده. دیگه چی هست؟ بگو چی نیست، از شربت گرفته تا حلوا. فقط شیر مرغ کمه که نگو که دارم قش میکنم. میخوام بنویسم، دیگه نمیتونم تحمل کنم. نمیشه. منم میخوام بنویسم بالا. من از اولشم میخواستم بنویسم 10 بار باید بنویسید یادتون نره. این دفعه اونطوری که دلت میخواست شد، ولی دفعه دیگه از این خبرها نیست. 10 بار یادت نره. چی کار دارین میکنین؟ بچه ها خستم کردن. خیلی خسته شد. نباید بخوابید، سری حاضر شد. باز چی شده؟ تو این حرم اتفاق تموم نمیشه؟ بین زنای حرم سرا مهمونیه. نه من که اصلا نمیام. ببین تو رو تو حرم هم اینجوریش کسی دوست نداره. اگه نیای بدتر میشه. بدو. پادشاه چطوره؟ ببینم زود به زود میبینیش؟ حالشون خوبه. آهان. گلزار، این خانم کیه؟ آنا خانومه، معلمه. پس معلم جدید اینه که تازه اومد و خوشگله، مگه نه هوشیار؟ بله، اولی که اومد دیدمشون، ولی فرصت نشد حرف بزنیم. گلزار کالفا، صداشون کن بیان با هم معاشرت کنیم. آنا خاتون، هوشیار تو رو صدا میکنه. خیلی خوب. عصر بخیر. عصر بخیر. خیلی دوست داشتم مادر بچه ها رو از نزدیک ببینم. عبدالحمیدم خیلی خسته بود. معلومه که حسابی تأثیر گذاشتی. باید خدمتتون عرض کنم که به مرور زمان با بچه ها بیشتر به هم عادت خواهیم کرد. اگر خواسته ای داشتی به خودم بگو، چون به پادشاه گفتم که شخصاً به کارات رسیدگی میکنم. از توجه شما سپاسگزارم. مثل اینکه معلمو درست انتخاب کردن. تو این لباس سفید مثل کبوترها شده. کبوتر؟ میدونم آقایون، میدونم کارت به استخونتون رسیده. محمود پاشا از گریمش دراستر کرده. آقایون، هدف معلومه، میخواد تیشه به ریشمون بزنه، نه؟ دیگه شرفمونو باید بیاریم وسط میدون.
دیگه منتظر چی هستین؟ حق دارید سرزنش کنید، ولی چاره چیه؟ یه بچه رو بیاریم به تخت بنشونیم؟ اجاقمون سر جاش باشه کافیه، بقیهش مهم نیست. اگه لازم باشه بچه هم در کاره. آقایون درست حساب کنید. این بچه فردا بزرگ بشه، فکر نمی کنید که انتقام پدرش از شماها بگیره؟ پس کی میخواد بشه آقا خالد؟ به ما، به یانیچری همیشه نزدیک باشه، قوی، پرزور، پرقدرت، کسی باشه از خاندان که مردم دوستش داشته باشه. کی مثلا؟ نداریم چنین کسی. کاش بود همچین کسی. آقایون چون این کسی هست، به اجاقمون خیلی رسیدگی کرده، دقیقاً همونیه که ما میخوایم. همه دوستش دارن، کسی که زبان زده. کیه خب؟ اسما سلطان. چیه؟ چنین چیزی ممکن نیست. امکان نداره. چنین چیزی تو آسمانی نیومده تا حالا. فکر کنم امشبم پادشاه میخواد خانم معلمو ببینه، چون قاسم داره میبردش. سلطنتت از اونی که فکر میکردم هم خیلی کوتاه‌تر بود. آشوب جان، مثل اینکه هنوز منو نشناختی. من خودمو با یه معلم مقایسه نمی کنم. سلطنت من تازه داره شروع میشه. ملکه الیزابت با همه خاندانش از حکمرانهای بزرگ دنیا شدن. سلطان اسما چیش کمه؟ چرا سلطان اسما نشه؟ کافیه شماها کنارش باشین آقایون. خب خود سلطان اسما نظرش چیه؟ هر چی که ینچری رو خوب کنه همون انجام بدید. سلطان اسما همیشه کنار ینیچری بود. چشمه ای هم که تو میدون ازش آب میخوریم و اون دستور شده. بله. ایدیامونو هیچ وقت یادش نمیره. کمکاشو همه میدونیم. خب آقایون، موافقید سلطان اسما رو به تخت بنشونیم؟ زنده باد سلطان اسما، شمشیرت به عرش برسه. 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 آشوب مرار رو سرکوب کردیم، ولی فعلا تا زمانی که انگلیس و فرانسه عصیانگر رو حمایت کنن وضعیت آروم نمیشه. وقتی حرف سلاحایی که توی اون شورش استفاده شد میشه، بقیه ممالک روس‌ها رو مقصر میدونن. البته اینم باید در نظر بگیریم که با ادامه این وضعیت هم ما هم روسیه روز به روز ضعیف‌تر میشیم. شاید بهتر باشه نصرت پاشا رو بفرستم اونجا تا یکم بتونه. تو از این مدل اومدن خوشت اومده انگار. میبینی نامیک پاشا، بنده هم چقدر به احترام میذارن. پام گیر کرد. از کی داری به حرفمون گوش میدی؟ چی؟ برای چی باید این کارو بکنم؟ دیدم تو اتاق کسی نیست، گفتم بیام توی بالکن و پام گیر کرد. معلممون یکم دست و پا چلفتی نامیک پاشا، ببخشش. به هر حال همینقدر حرف سیاسی کافیه. پس با اجازهتون شب خوش.
بفرمایید، دستور دادین بیام. خیره، این چه قیافه ای؟ حق با شماست. تا شما فرمان ندید حق اخم کردنم ندارم. قصدم ناراحت کردنتون نبود. من خیلی عادت به دستور گرفتن ندارم. منم به زنای لجباز و زودرنج عادت ندارم، اما بالاخره یه راهی پیدا میکنیم. سرورم ببخشید بابت کنجکاویم. این پاشا که رفت از من خوشش نمیاد داره؟ نه ترس. نامیک چون خیلی به من اهمیت میده به همه آدمای اطراف منم دقت میکنه، اونا رو بررسی میکنه. به راحتی به هر کسی اعتماد نمیکنه. اونا مثل تو کشوری زیادی رو دیده. آدم روشن فکر و انعطاف پذیری، هر چقدرم خودش قبول نکنه خوش قلبه. ما تو قصر با هم بزرگ شدیم. اونو عضوی از خانواده خودم میدونم. خانواده تو کجان؟ خواهر برادر داری؟ نه، من فقط یه پدر دارم و عشق اون برام از هر چیزی با ارزش تره. چرا یه دفعه ناراحت شدی؟ بابات مشکلی داره؟ نه، مشکلی نداره. سردت شده، میریم تو. بیشتر از این نباید اینجا بمونه. میری و یه چیزی ازش پیدا میکنی و برای من میاری. در مورد امپراتور چارلز یه خبری میده، اما اینو نمیفهمم. نوشته تو جشنی که امپراتور حضور داشته رقص والس کردن. والس؟ یعنی رقص؟ اون بین بنده هاش رقصیده؟ بله. با ملکه؟ نه، با یه خانوم. با که زن دیگه؟ بله، ایرادش چیه؟ ممکن نیست. چرا ممکن نیست؟ برای اینکه درست نیست یه زن و یه مرد انقدر به هم نزدیک بشن. میشه بگین چرا؟ چون یه زن به خاطر احساساتش سریع به یه مرد وابسته میشه. دقیقاً مثل یه مرد عقب افتاده حرف زدین. توی غرب یه زن و یه مرد میتونن دوستانه با هم باشن و دنبال نیت خاصی هم نیستن. حالا میخوام با اجازهتون بهتون نشون بدم. باشه، نشون بده ببینم. شما غربی ها راست میگین یا ما شرقی ها؟ حالا میبینید که حق با منه. ولی بعدن نگی نگفتم ها. دستتونو بذارید اینجا. اینجوری؟ بله، همینطوره. حالا حرکت میکنیم. 1 2 3. خیلی جالبه. اسما، این موقع شب چی کار داری میکنی سر پا؟ بیا تو والدم، باید حرف بزنیم. خیر ایشالا. چی شده اسما؟ بهتره آماده بشی کم کم.
به زودی دوباره والد سلطان میشی. والد سلطان؟ چه اتفاقی داری میفته اسما؟ ینیچری تصمیم گرفته به جای محمود منو به تخت بنشونه. چی داری میگه اسما؟ همچین چیزی امکان داره؟ امکان داره. بالاخره وقتش رسیده که از برادرم مهر سلطنت رو پس بگیرم. حکمران زنها؟ از تو توقع چیزای زیادی داشتم، ولی این از تصور منم بیشتره. ولی تو زیاد تو فکری. آره تو فکرم، چون من نمیخوام فقط با همت ینیچری به تخت بشینم، با رأی مردم و تظاهراتشون باید به تخت بشینم. همه کسایی که تو دولت هستن باید منو لایق اون تخت بدونن. این خیلی سخته. مردم محمودو خیلی دوست دارن، تو هم میدونی. میدونم، دقیقا واسه همین میخوام یه کارایی بکنم. حالا بذار اونایی که تو فکرمه انجام بدم، بعد ببین هنوز مردم محمودو دوست دارن یا نه. معذرت میخوام، سرم یهو گیج رفت. مهم نیست، ولی فهمیدم حدسم اشتباه نبود. تو کدوم موضوع؟ ببین، نمیتونی تو چشم نگاه کنی. قبول کن این رقص رو تأثیر گذاشت. چی؟ چه تأثیری؟ چرا باید تأثیر بذاره؟ من فقط سرم گیج رفت. خیلی خوب، زود عصبانی نشو، هرچی تو بگی. معلومه که همون جوری که من گفتم، هرچند شما عادت کردین زنا بهتون توجه کنم، ولی من شبیه بقیه نیستم. اینو که شک دارم. سلطان، حالا با اجازهتون میتونم برم؟ البته. سر برم. آنا بفرمایید. در این بره. بله. تأثیر کرده. دیگه چی؟ چی فکر میکنی به خودت؟ عمر آقا، تو داری منو تعقیب میکنی؟ نه بابا، چه تعقیبی؟ من دارم میرم اونور، اونجا کار داشتم. کجا؟ دختر کبوتر لپات گل انداخته. این دفعه هم نگی چی شده، همینجا بیهوش میشم. لپام گل ننداخته. برای آخرین بار میگم، بین من و پادشاه اون چیزی که فکر میکنی نیست، هیچ وقتم نمیشه. از وقتی که این زنی که اومده نتونستم سلطانو ببینم. مگه چی داره این زن؟ خوب تحصیل کرده و دنیا دیده است، خیلی هم خوشگله. البته به پای شما نمیرسه سلطانم. شما کجا؟ کبوتر کجا؟ پس همش تو اتاق سلطان چه غلطی میکنه؟ نه، من بیشتر از این نمیتونم منتظر بمونم. بین من و پادشاه اون چیزی که فکر میکنه نیست، هیچ وقتم نمیشه. تو گفتی و منم باور کردم. ببین اینجا می نویسم فردا پس فردا میگی انبر عشقمون رو تو دیوارا نقاشی کرد. انبر آقا ولم کن دیگه. سلطانم، دنبالت میگشتم خانم معلم. راجع به شاهزاده ها میخواستین صحبت کنی؟ این بازیای مزخرفتو تموم کن. خوب میدونم دنبال چی هستی خانوما. ببخشید، دنبال چی هستم؟ از وقتی اومدی از اتاق سلطان بیرون نمیای. شما چی میگید؟ من با پادشاه فقط صحبت میکنم. میشه بس کنی؟ تمومش کن. دیگه هم تو اتاق سلطان نمیری، فهمیدی؟ دستمو ول کنید.
یادآوری میکنم من نه کلفتم نه زن حرمسرا، فقط از پادشاه دستور میگیرم، از شما اجازه نمیگیرم. که اینطور با حرفایی که زدی گور خودتو کندی خانم معلم. وسایلتو جمع کن، به زودی از اینجا میری. افتاد؟ سلطانم خوبین؟ خوب میشم گلزار، فقط باید از دست این زنی که خلاص شم. حالم ازش به هم میخوره. عبدالحمید کجاست؟ با آقا خیرالدین ریاضی کار میکنن. خیرالدین؟ چرا قبلا بهش فکر نکرده بودم؟ چی سلطانم؟ میخواد منو بندازه بیرون از اینجا. چی فکر کرده با خودش این خاتون؟ تازه دستم هم میگیره. معلومه که بهت حسودی شده. البته حقم داره. از وقتی اومدی پادشاه بیشتر از هوشیار تو رو میبینه. خب میبینه که میبینه، ما فقط صحبت میکنیم. درسته، ولی خب تو هر سری لپات گل میندازه میای. تو چرا ایپری؟ مگه غیر از اینه؟ ببین دارم بهت میگم بدون اینکه بفهمی دل میدی به پادشاه. نمیدونم چرا همه این فکر رو میکنن، ولی من عاشق پادشاه نیستم. باشه هرچی تو بگی، ولی حواست به هوشیار باشه. اونو دست کم نگیر. مادر شاهزاده است. تازه سوگلی پادشاه هم هست، پس برای اینکه اونو از دست نده هر کاری براش میکنه. خب جمع کردی عبدالحمید؟ آره جمع خب کردم. چند تا شد؟ 15 تا. آفرین. چقدر خوشحالم که داری تلاش میکنی شاهزاده. اون جایی که یاد نگرفتم و دوباره تکرار کردیم والدم. عالیه. برای امروز همینقدر کافیه شاهزاده. خدا رو شکر. برو تو اتاق تو لباساتو عوض کن، منم الان میام. شب بخیر والدم. به لطف شما خیلی خوب داره کار میکنه. خدا رو شکر که معلمایی مثل شما داریم. خیالم از بابت شما بسیار راحته. به خاطر توجهتون لطف دارید سلطانم. هر کاری از دستم برمیاد انجام میدم. به شما خیلی اعتماد دارم ولی به بقیه نه. یه دختر 25 ساله اومده و به شاهزاده و سلطانها درس میده. این واقعا برام سنگینه. شما زورتون نمیاد؟ چرا سلطانم؟ نه تنها من، برای همه معلم زور میاد. یه زن معلم تو قصد تا حالا دیده نشده. ولی پادشاه وقتی اینطور صلاح دیده چی میشه گفت؟ پادشاه به معلما علل خصوص برای شما ارزش خاصی قائله. مطمئنم اگه شما بگید قبول میکنه. واقعا اینطوره؟ مطمئن باشین. موضوع آینده خاندانمونه. هممون مسئولیم. رفتن این زن از این قصر به نفع هممونه. حق با شما سلطانم. حرف زدن با پادشاه واجب شد دیگه. خب آقا خیرالدین، گوشم با توه. سرورم عذر منو بپذیرید، یه سوال داشتم. راجع به معلمان نارضایتی دارین؟
مشکل پیچیده‌ای پیش اومده. نه خیر، چطور مگه؟ این همه معلم داریم، چرا یه زن داره به شاهزاده ها و سلطان هامون درس میده؟ من به هیچ وجه نمیفهمم. پس موضوع اینه، همه این معلم ها مثل تو فکر میکنن؟ بله سرورم. این موضوع چرا اینقدر باید ناراحتتون کنه؟ سرورم، کجا دیده شده یه زن به شاهزاده ها درس بده؟ برخلاف سنت هامونه. آقا خیرالدین، این چه سنتیه که با یه خانم معلم زیر و رو میشه ها؟ تو نگران نباش، ما پایه و اساسمون الکی نیست، به مو بند نیستیم. ولی سرورم، خانم معلم خودش هنوز بچه است. فرض کنیم به بچه ها بتونه تسلط پیدا کنه، از وقتی اومده دنبالش میکنیم. هنوز یک کلمه هم به بچه ها یاد نداده. صبر کن آقا خیرالدین، صبر کن. اجازه بدین خانم معلم به قصر و بچه ها عادت کنه، راه و جاشو پیدا میکنه. تو این قصر هیچکی به کس دیگه‌ای برتری نداره. اگه موفق نشه میره. شما نگران این چیزا نباشین. خب میخوای چیکار کنی؟ پادشاه دعوت کنه امشب میری پیشش؟ معلومه که میرم. من از این تهدیدا نمیترسم. ببینیم ایشالله مورد غضب هوشیار قرار نمیگیری. به گوش باشید، سلطان محمود وارد می شود. کجا دارن میرن؟ خب امروز روز مبارکیه، روز جمعه است، میرن برای مراسم. ما چرا نمیریم؟ خدای من آنا، یه جا هم تو نباش، زنان نمیرن تو مراسم جمعه. میبینی نامیک، ما در حال تلاش برای اصلاح و احیای ارتش به این بزرگی هستیم، اون وقت اینا یه معلم نمیتونن تحمل کنن. حق با شما سرورم. چی کار میشه کرد؟ از ما حرکت، از خدا برکت. بالاخره لجبازیشون هم تموم میشه. مطمئنم سر عقل میان. لایحه ینیچری آماده کردی؟ دارم تلاش میکنم، به زودی مطرحش میکنم سرورم. عالیه. نگاه نکن، نگاه نکن. سرورم، بعضی‌ها نگرانتونه. وای بریم. نامیک، نمیخواندم سرورم. یه زن معلم که نمیشه. خیلی بشه یه مسخره اینجوری میشه. رفتن دارن میرن. این همه گفتم نگاه نکن. همشون تو رو دیدن. بدتر از همه این که پادشاه هم تو رو دید. خیلی بد شد که منو دید. الان حتما فکر میکنه به اون نگاه میکردم. زنده باد پادشاه! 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 ظاهر به کت خدا بگو کسی شکایتی نداشته باشه. اطاعت امر. زنده باد پادشاه! زنده باد پادشاه! پادشاه! زنده باد پادشاه! اگه اجازه بدید از شیرینیام تقدیمتون کنم. من معذرت میخوام اگه خطایی کردم. فقط شیرینی تعارفتون کردم. سرزنشش نکنید وایسید. بیا جلو ببینم. فکر کنم تو میخوای پادشاه چاق بشه ها؟ ببخشید سرورم. حالا که اینقدر اصرار میکنی یه دونه بده بخورم. ینیچری منتظر دستور شماست قربان. دستور بدین آشوب شروع میشه. هنوز نه آقا خلید، وقت اونم میرسه. من فکر بهتری دارم. مردم از آشوب ینیچری خسته شدن. میبینی چقدر برای محمود ارزش قائلن.